فما ورد عليكم من حديث آل محمد عليهم السلام صلى الله عليه وآله فلانت له قلوبكم وعرفتموه فاقبلوه. هر حدیثی از آل محمد علیهم السلام برای شما رسید که دل شما برای آن نرم شد و آن را شناختید، معنایش را فهمید، اون را قبول بکنید. و مشمعزت منه قلوبكم و انکرتموه فردوه الى الله و الى الرسول صلی الله علیه و آله. اما یک حدیثی که به دل شما نچسبید، معنایش هم نفهمیدید که معنایش به دل شما هم نچسبید، والله به دل نچسبید، معنایش را هم نفهمیدید، بس چیکار بکنید؟ این خبر را زود بگید که دروغ گفته. کلینی اونجا نشسته از خوارج، نمیدونم از واقفی، از انسان‌های ضعیف اونجا جمع‌آوری کرد. الیاذ بالله، خاک بر سر اون جماعتی که این دروغا را میبندد، مذهب را ضعیف میکنن. بحار الانوار را میگن که این کتاب نه، بله اغلب این کتاب الیاذ بالله ضعیفه، خاک بر سر